شاید وقتی از بیرون به دنیای بالیوود نگاه کنیم فقط زرق و برق، شهرت، پول و لبخند ببینیم، اما اگه پرده رو کنار بزنیم پشت اون نورهای خیره کننده دنیایی تاریکتر از اونیه که تصورش رو بکنی. جایی که اشک، تنهایی، خیانت و پشیمانی سایه هر ستاره‌ای که روزی در آسمون این صنعت میدرخشید. سلام به همه رفقای بالیوودی و درود خدمت خانواده کانال سلام فیلم. من محمد هستم و امروز قراره با هم بریم سراغ تلخ‌ترین، غم‌انگیزترین و شاید فراموش شده ترین سرنوشت های بالیوود. 5 چهره، 5 زندگی و یک نقطه مشترک، شهرتی که به قیمت نابودی تموم شد. اولین شخص مینا کوماری، زنی که خودش تبدیل به تعریف غم شد. در دهه 50 و 60 وقتی همه از عشق و شادی میگفتن، مینا کوماری چهره دیگری از زن هندی رو نشون داد. چشمانی غمگین، صدایی لرزان و روحی شکسته. اون توی فیلم های عاشقانه بازی میکرد، اما در زندگی واقعی هیچ عشقی نصیبش نشد. در 18 سالگی با کارگردان معروف کمال آمروهی ازدواج کرد، اما خیلی زود فهمید این عشق واقعی نیست بلکه یک قفس طلاییه. کمال به اون اجازه بازی نمیداد، بهش شک داشت و بارها تحقیرش کرد و اون رو مورد آزار و اذیت قرار داد. اون در اوج شهرتش تنها ترین زن هند بود. مشکلات روحی، الکل و قلبی زخمی از عشقهای نافرجام اون رو به مرز نابودی کشوند و وقتی فقط 38 سال سن داشت، در حالی که تمام هند عاشقش بودند، در بیمارستانی بینام و نشان در تنهایی مرد. مردمی که برای فیلمهاش اشک میریختن حالا برای خودش غمگین بودن و اشک میریختن. بعد از اون میرسیم به زن دیگه‌ای به اسم پروین بابی، زیباترین، جسورترین و متفاوتترین چهره دهه 70. پروین تابوها رو شکست، زنی که بدون ترس از جامعه با قدرت وارد دنیایی شد که پر از مردان قدرتمند بود. اون در کنار آمیتاب باچان بزرگ فیلمهای بزرگی بازی کرد و خیلی زود به یکی از نمادهای آزادی زن در هند تبدیل شد، اما پشت اون لبخند ذهنی در حال فروپاشی بود. پروین از بیماری روانی رنج می برد. پارانویا یعنی ترس از دسیسه و خیانت. اون باور داشت که دولت هند، بالیوود و حتی معشوقه های سابقش میخوان بکشنش. از همه برید، حتی از خانواده. سال 2005 جسدش در آپارتمان پیدا شد، تنها، گرسنه و فراموش شده. در یخچالش فقط یه بطری آب بود و یه بشقاب نیمه خورده و این همون پایان دختری بود که زمانی میلیون ها مرد آرزوی دیدنش رو داشتن. اما همه تراژدی ها زنانه نبودن. بیایید سراغ مردی که لبخندش میلیون ها نفر رو شاد میکرد اما خودش از درون میسوخت. بریم. گویندا، مردی با قلب بزرگ و بخت سیاه. در دهه 90 گویندا سلطان فیلم های کمدی بود. هر فیلمش فروش میکرد، هر شوخیش به نقل قول تبدیل می شد. اما درست در اوج شهرت اشتباهات پشت سر هم، غرور و بیرحمی صنعت بالیوود باعث شد همه چیز از هم بپاشه. اون درگیر شایعات، اختلافات خانوادگی و تصمیم‌های غلط شد. همکارانش یکی یکی ترکش کردن و فرصتها از دست رفت. گویندا از سوپرستار بالیوود تبدیل به مردی شد که برای یک نقش کوچیک باید درخواست میکرد. در مصاحبه‌ای گفته بود روزی 12 ساعت کار میکردم اما هیچ کس نفهمید دارم از درون میمیرم. اون هنوز هم لبخند میزنه اما لبخندش مثل قبل نیست، شکسته است، درست مثل دلش. بزرگواران اسپانسر این ویدیو یه سورپرایز خاصه. دستبند اصل و اورجینال سلمان خان، همون مدلی که همیشه دستشه. طرفدارای واقعی بالیوود میدونن این فقط یه دستبند نیست،
یه نماد فوق‌العاده ارزشمنده. برای سفارش این دستبند ناب و کمیاب فقط کافی همین الان به شماره واتساپی که در تصویر میبینید پیام بدین. ارسال به سراسر ایران و جهان. موجودی محدوده، دیر به جنبید شاید تموم شده باشه. و یه نکته مهم دیگه اینه که اگه شما میخواین اسپانسر ویدیوهای بعدی باشین، همین الان با همین شماره واتساپ هماهنگ کنید. حالا برسیم به مردی که زندگیش ترکیبی از فیلم‌های اکشن، درام و تراژدیه. سانجی دات، پسر افسانه‌ای سونیل دات و نرگس دات، پسر طلایی بالیوود که همه چیز داشت: چهره، شهرت، خانواده بزرگ و آینده درخشان. اما از وقتی مادرش نرگس درست قبل از اکران اولین فیلمش از دنیا رفت، انگار روحش رو از دست داد. سانجی خیلی وقتها برای فرار از درد پناه به مواد مخدر می برد. سالها با اعتیاد جنگید، درگیر پرونده های تروریستی شد، بارها به زندان رفت و از ستاره به جنجال برانگیزترین بازیگر هند تبدیل شد. اما تفاوت سانجی با بقیه این بود که سقوط کرد ولی دوباره برخاست و بلند شد. زندگیش پر از اشتباه بود، اما هر بار از نو شروع کرد. با وجود تمام گذشتش هنوز مردم هند عاشقشن، چون در هر ضعفش خودش رو دیدن. سانجی دات نماد انسانی بود که شکست اما تسلیم نشد. حالا میرسیم به زنی که شاید از همه دردناکتر زندگی کرد: رینا روی، ستاره‌ای که عشق اشتباه همه چیزش رو ازش گرفت. در دهه 70 رینا روی با چهره خاص و استعدادش همه رو شگفت زده کرد، اما وقتی عاشق شد همه چیز تغییر کرد. اون دل باخت به شاتروگان سینها، مردی متأهل، عشقی ممنوعه پر از پنهانکاری، اشک و خشم. اون برای این عشق از همه چیزش گذشت، از کار، از شهرت و از آیندهش، اما در نهایت تنها ماند. شاتروگان هرگز براش نموند و رینا در حالی که زندگیش فرو میریخت از بالیوود کنار رفت. سالها بعد ازدواج کرد، اما حتی اون ازدواج هم دوام نیاورد. وقتی دخترش رو ازش گرفتن همه چیز تموم شد. رینا در سکوت در گوشه ای از لندن بدون شهرت، بدون عشق و بدون امید زندگی میکنه و شاید فقط خاطرش روی پرده باقی مونده. اینا فقط چند تا از داستانهای تلخ بالیوود بودن. دنیایی که از بیرون مثل بهشت میدرخشه اما درونش پر از جهنم‌های خاموشه. شهرت همیشه نور نیست، گاهی نوریه که چشمت رو کور میکنه تا سقوط خودت رو نبینی. حالا شاید یه سوال توی ذهنت باقی بمونه: چرا آدم‌هایی که همه چیز داشتن اینقدر بدبخت شدن؟ شاید جوابش همون جمله‌ایه که مینا کماری یه بار گفت: من برای مردم گریه میکنم روی پرده، اما هیچ کس برای خود من گریه نکرده. و این چهره واقعی بالیوود، جایی که قهرمانها همیشه نمیمیرن اما گاهی وقتها روحشون بهای قهرمانی رو میپردازه و اون به جاشون میمیره. نظر شما راجع به این اشخاص و بالیوود چیه؟ هر نظر دیگه ای دارید میتونید در کامنت بنویسید. اگه به فیلم و سریال، اخبار و حواشی بزرگ و جذاب و جنجالی بالیوود علاقه دارید، حتما کانال سلام فیلم رو سابسکرایب کنید و همراه کانال سلام فیلم باشید، چون هر بار با یک ویدیوی جدید جذاب و جنجالی در خدمت شما بزرگواران هستیم. و یکی از ویدیوهای بعدی هم که بهتون پیشنهاد میشه رو تماشا کنید تا اطلاعات جدید و مفید و جذابی بهتون اضافه بشه.